غم پرورم دل در غمت غم بارک شد چاره سازی کی توانم کردی بیچاره شد چاره سازی کی توانم کردی بیچاره شد لاله حزن شبم را چرخی گردون گوش کرد لاله حزن شبم را چرخی گردون گوش کرد دو دیاهی روزی من ابری رخی مهواره شد دو دیاهی روزی من ابری رخی مهواره شد از کناری سینه متروکی من صد مهله خیز از کناری سینه متروکی من صد مهله خیز کودکی ننوشی من دور از دلی گهواره شد کودکی ننوشی من دور از دلی گهواره شد حسرتی دیدار مادر مشتومی سیاره شد حسرتی دیدار مادر مشتومی سیاره شد از یهوه باز خواهم دیدنی دیداری او از یهوه باز خواهم دیدنی دیداری او صبر کن گویم خدا مانندی کوهی خاره شد صبر کن گویم خدا مانندی کوهی خاره شد
گر غمت غم باره شد. درود عرض میکنیم دوستان عزیز و ارجمند. برنامه فضا است و برنامه ما با یک ترانه جذاب و زیبا که در وصف مادر بود آغاز گردید و مهمانان برنامه امروزه ما عبدالسلام علیموف، یک نفر آوازخوان محبوب، و همچنین نسیمه قاسم که کارمندی اینستیتوت زبان و ادبیات اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان هستند. حضور شما را خیر مقدم میگویم و برنامه فضا نور آوردید. خوش آمدید. اگر درود دارید به بیننده ما، دستگاه‌های نواربرداری ما در اختیار شما است. مرحمت. اولا من درود بسیار به پایان خودم را با تمام کلی مردم تاجیکستان میرسانم. بعداً کوشش میکنم که لحظه باشد در این برنامه فضا مخلصانم را شاد گردانم. عالی. خوش آمدید به برنامه ما. واقعا هم یک ترانه جذاب و آهنگ جذاب و صمیمی بود که در آغاز برنامه پیشنهادی ما کردید. این ترانه مال خودتان بود آهنگش؟ آهنگ مال خودم با دستگیری مطربانی که امروز بسیار واقعا بسیار بر من کمک میرسانند. من آهنگی که با هم کار میکردیم در یک جا، من فیروز جان و همه همین صنعتکارا خاطر ما همین. و باید بگویم که واقعا هم همین نوازشی که از جانب مطربان امروز انجام داده شد خیلی عالی بود در این ترانه. خیلی همین. واقعا هم تشکر زیاد. خسته نباشید بچه‌ها، شما هم برای زیبا بودن همین برنامه ما سهم زیاد دارید، چون همین سازهایی که در دست شما هست هر یک صدای خاصه خود را دارد و در یک جایگی یک آهنگ جذاب و گوشنواز می شود. شما ختم کرده دانشکده دولتی فرهنگ و صنعت تاجیکستان هستید. گفتید که مهر صنعت از تقویتان چگونه بود؟ چه فضا بود؟ در خانه بود؟ چگونه همین مهر در دل شما پیدا شد؟ از کجا شروع شده؟ وقتی که من خورد بودم، شادروان تقویم عادین احمد میرحیده رو بسیار غزلسرای خوب بودن، در خانه مدنیت شهر کار میکردن. من خورد بودم، من گرفته با هم میبردن، معرکه ها میرفته. بعداً وقتی که خورد بودم، بعداً در مرور زمان من نوازنده شده با معرکه ها گشتم. در خاطرم است که در یکی از معرکه ها یک غزل از عبدالرحمن جامی خواندن اون کس: زیکوهی به ستا ناگه ندا آمد به گوش من، که ضربی تیشه یک سو ضربی دستی کوهکن یک سو. همین یک مخلصه بین آدم ها اومدن شیشتن با هم صحبت کردن در اویدی همین غزل. من چقدر باز خرسند شدم. من مهر غزل خانه همینجا در دل من جا شد. گفتید همراه با خانه فرهنگ میرفتید. خانه فرهنگ شهر کلاب. شهر کلاب. خب چگونه بود فضا؟ من در اون فضا برای شما تا چه اندازه تاثیر گذاشت؟ واقعا یک نفر بچه خرد وقتی که به یک فضای فرهنگی میرود اونجا میبیند که همه فرهنگی ها هستند، یکی سرود میخواند، یکی مثلا ساز مینوازد و عموما یک فضای در همون فضا من یک چیز یادآور شدم که در همون فضا وقتی که استاد دوستی آرزویوف خب اپای گلچهره را شوهرشون غیجک می‌نواختند. حاتم یونسوف کار میکردن اونجا، نظر علی خالوف کار میکردن. چند سال داشتید؟ با خاطرم است ممکن یک یا 10 ساله بودم. عجیب. همین خیلی بود. میرفتم گوش میکردم، بسیار مهر پیدا کردم. بعدا باز یک جو معرکه ها گشتیم. اما لحظه روز ما پیشنهاد شما کردم. با استاد عادین هاشمی هم در تئاتر ولیزاده کار کردم. همین محیط فرهنگی برای یک نفر جوان، برای یک نفر مثلا نورس تو چه اندازه تاثیر میرساند؟ فضای فرهنگی، مثلا تشویق شدن به کارهای فرهنگی، با فکر شما تا چه اندازه شما رو تربیت کرد، تا چه اندازه شما رو برای درست بود؟ تا به اندازه که تا حال هر یک همون کتاب و یا یکی غزلهایی که نو میبروین در دسترس میکنم، کوشش میکنم هر کدوم همین شاعرای کلاسیک غزله بخدم و کنم. بیشتر کی را میخونید از کلاسیکان برای شما که بیشتر نزدیکتر است به دل شما غزل هایش است؟
از سعدی و از حافظ و از بیدل و وقتی که استاد نوشین بیدل خوانی میکردن از بسیار وای میکردن کوشش میکردم که منم همین غزل سرا شوم. من بیشتر عبدالحی موجخرفی غزل ها خواندم، از مولانا جنونی پیشنهادی مردم یعنی کردم. بیشتر بخواید غزل هایی رو پیشنهادی مردم کنید که اخلاقی هستند، مردم رو برای راست تربیوی واقعا کوشش میکنم که سخنوی بلند باشد. بله و واقعا وقتی هم که آسان فهم باشد، از بلند مضمون باشد. کوشش میکنم که جوان‌ها هم همین درک کنن، همین چیزا گوش کنن. غزل و شعر و غزل با معنی باشد. خسته نباشید، سلامت باشید. و یادآور میشم که مهمون دیگر ما کارمند اینستیتوت زبان و ادبیات اکادمی ملی علم‌های تاجیکستان نسیمه قاسمی هستند. بار دیگر شما را خوش آمدید میگم. تا جایی که میدونم با کارهای علمی مشغول هستید، در تهیه یک کار علمی هستید که وابسته به اشعار ساتی ملغزاده است. همین طور؟ بله. تو چه اندازه این کار رو به پایان رسانیدی؟ من راستی در کدام مرحله هستی کامیخترش؟ علاقه در مرحله حمایه هستم. به نزدیک خدا خواهد کار نامزدی را حمایه میکنم. 5 مقاله علمی چاپ کردم و موضوع من اصلا گیرم موضوع زن است. موقع زن در ایجادیات صوتی ملغزاده تشکل و تحول ابراز زن است و من از روی خود چقدر مدت چند سال است کار کرده ایستادم و کوشش میکنم که یک موضوع جالب، موضوع خواندنی روی چاپ بیاید و در عین زمان در برابر کار نامزدی من با در اینستیتوت زبان و ادبیات با کارهای علمی مشغول هستم. من همچون نسل جوان میخواهم ادبیات ما 3 مرحله تقسیم می شود: ادبیات کلاسیک، ادبیات میانه و ادبیات معاصر. من در برابر کاری نامزدی هم اطراف موضوع زن است. در برابر این باز از ادبیات کلاسیک بیشتر واقف هستم و از روی خود کار میکنم، مطالعه میکنم. خب ادبیات کلاسیک بیشتر چی میخواد؟ ادبیات کلاسیکی ما ثروت گرانبهای ملت تاجیک است. به واسطه این ادبیات زبان فارسی تاجیکی انکشاف یافت و من بیشتر از استاد رودکی پایه‌گذار ادبیات کلاسیکی تاجیک است و من بیشتر از اثرهای استاد رودکی را مطالعه میکنم. غزل‌ها از استاد رودکی، حافظ، بیدل، جامی، احمدی دانش زیادتر مطالعه میکنم. اگر من خواهش کنم که شما از استاد رودکی چیزی برای بیننده میخواید، خواهش مرا این کار میکنید یا نه؟ تا جهان بود از سر آدم فراز، کس نبود از راه دانش بینیاز. مردمان بخرد اندر هر زمان، راه دانش را به هر گونه زبان. گرد کردند و گرامی داشتند، تا به سنگ اندر همه بینگاشتند. دانش اندر دل چراغی روشن است، و از همه بد بر تن تو جوشن است. جای دیگر استاد رودکی میگوید بخندد لاله بر صحرا، بسان چهره لیلا. بگیرید ابر برگردون، بسان دیده مجنون. در حقیقت استاد رودکی تا به امروز میراث گرانبهای برای ما واقف گذاشته است. ما نسل جوان باید از گذشته خود واقف شویم، پیوسته آموزیم. تشکر، خسته نباشید. دستاویز نوبتی چی است؟ غزل از مولانا جنونی. آهنگ خود شماست؟ بله. خب بفرمایید. مرحمت. فصلی گل شد ساقی و جامی شراب آمد بیاد. حال دل پرسیدم از بوی کباب آمد بیاد. فصلی گل شد ساقی و جامی شراب آمد بیاد.
ایتقا پول تو بکای مشکل در پیش داری ایتقا پول تو بکای یادی فردا کردمون کاری ثواب آمد بیاد یادی فردا کردمون کاری ثواب آمد بیاد نفسی من میخواستد خیفی جواب آمد بیاد نفسی من میخواستد خیفی جواب آمد بیاد گر غریبان جرعه ها در مسافیدی خوردن گر غریبان جرعه ها در مسافیدی خوردن آتشیش کش در ایامی شباب آمد بیاد آتشیش کش در ایامی شباب آمد بیاد این شیر از وایی زد یامون حساب آمد بیاد ای جنون از جان و دین بشنو در این دیر خراب ای جنون از جان و دین بشنو در این دیر خراب حریم آرد را کی ببینم خراب آمد بیاد حریم آرد را کی ببینم خراب آمد حریم آرد را کی ببینم خراب آمد بیاد حریم آرد را کی ببینم خراب آمد بیاد دوستان عزیز خسته نباشید. برنامه فضا رو ادامه میدهیم. یادآور میشم که مهمانان برنامه امروزه ما عبدالسلام علیموف، یک نفر آوازخوان موفق و همچنین نسیمه قاسمی هستند و من ایشان را بار دیگر خیر مقدم میگویم به برنامه فضا. واقعا هم یک ترانه‌ای که عین حال پیشنهاد گردید، یک ترانه جذاب و شیرین و گوشنواز بود که غزل مولانا جنونی بود و جنونی واقعا هم یکی از غزل سرایان خیلی موفق است که بیشتر در مورد اخلاق و انسانیت و عرفان میگوید. یک جا میگوید که ای کفی خاک به این هستی تمنا چی کنی و واقعا هم هر غزلی که مولانا جنونی میگوید واقعا هم یک معنی خاص در آن نهفته است و یک زمان من از یک جایی که از غزل‌های مولانا جنونی را شنیدم تا اون وقت درباره مولانا جنونی هیچ اطلاعاتی نداشتم و همین یک غزل باعث شد که من در مورد این شاعر جستجو کنم و اشعارش را پیدا کردم و مطالعه کردم و واقعا با افکار و با گفته‌هایش آشنا گشتم که خیلی معنی والا در آن نهفته بود و تا جایی که میدونم بیشتری از آوازخوانانی که بیشتر معنی سرا هستند به غزل‌های مولانا جنونی نیز آهنگ میمانند. یک آهنگ خاصه نیز دارد.
شما در هر محفل بله. در هر یک نشست ها بسیارتر از مولانا جنونی تربیتی که هست بله. برای همین بیشتر بسیارتر- است بیشتر سخن اخلاقی است بسیار بسیار بیشتر واقعا میگد که ای کفی خاک به این هستی تمنا چی کنی استخوان تو در نظر بر قدی والا چی کنی بینید که چشم شهلای تو روزی که خورد موری لحد بر رخی آینه هر لحظه تمنا چی کنی و واقعا هم که انسان را به انسان بودن بله دعوت میکند خسته نباشید بینید که من مصرعی که حاضر من خواندم بینید که چه خیلی معنای بلندی دارد یاد فردا کردم و کار ثواب آمد به یاد بله واقعا همین گونه به غزل ها رو آوردن به ادبیات کلاسیک مرور کردن از کی بود کی شما را به همین راه مثلا وادار میکرد کی شما را میگفت که این کاری ماندگار است تقویم استاد من تقویم بود وادین احمد میر حیدرو بسیار غزل سوار آهنگهایشان یادتون هست بیشتر چی آهنگ ها میخوندن تا جایی که من میدونم ثبتایشان جای نیست ثبتشون نیست جای متاسفانه نیست چی آهنگ ها میخوندن یا آهنگشون در ذهنتون هست در ذهنتون هست که یک پارچه‌اش رو پیشنهاد بیننده میکنید سوال غیر انتظار بود فکر بسیار خوب بسیار با موارد است وقتی که در برای یک شخصیت وقتی که سخن میرونی حتما باز میشود یک پارچه‌اش رو با همین سازی که نزدتون حاضر همون آهنگی که من با دیتور میخوانم خوب یعنی آهنگ اون کس خوب باشه با آهنگ یعنی در غزل مولانا جنونی است آهنگ همون کس است بسیاری آدما ممکن که یادآور بشوند که همین آدم آهنگ همون فلان آدم بسیارتر با کریم شوش وای داشتن همین آهنگاشون هم بسیارتر به همین استاد کریم شوش خیلی مانندی میکردن خوب عالی و من یک سوال دیگر به نسیمه داشتم شما تا جایی که میدونم به آزمون جمهوری فروغ صوفی دانای کتاب از آمادگی میبینید از کدام نامیناسیون سال اولی آزمون فروغ صوفی دانایی کتاب است نیت داشتم با مرور زمان هرچی دلم خواست نه آن می شود هرچی خدا خواست همان می شود امکانیت دست داد که امروز از نامیناسیون ادبیات معاصر از انستیتوت زبان و ادبیات با نام رودکی اکادمی ملی علم های تاجیکستان اشتراک میکنم الکی دور یکم آزمون در خود اکادمی جنبش گردید ما را خواهد یافتیم به دور نهیوی آزمون خب تا جایی که میدونم در نظام نامه این ساله آزمون یکم تغییرات نیز وارد گردید و خاصتا در همین نامیناسیون ادبیات معاصر ادبیات زیاد دیگری اضافه شد از این واقف هستید این نظام نامه رو چند اندازه فرا گرفته بله من پیوسته طریق اینترنت و قرار حکومت جمهوری تاجیکستان مخصوصا سرور معظم ملت رو مکتوب دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان که الکی به انستیتوت ما وارد گردید من واقف هستم پیوسته کار کرده ایستادم غزل و شعر و داستان از یاد کرده ایستادم از کی داستان میخونید برای ما حاضر در عرفه جشن 90 سالگی استاد شاعر خلقی تاجیکستان مومی قناعت قرار داریم به نزدیکی در اکادمی ملی علم های تاجیکستان کنفرانس علمی بخشیده به 90 سالگی استاد برگزار میگردد و من داستان از استاد مومی قناعت قرائت میکنم موج برادری به دیده نقش روی تو به گوش گفتگوی تو هنوز از دماغ من نرفته است بوی تو به جای دور می رود دلم همیشه سوی تو شدم کلان و آمدم کنون به جستجوی تو برادرم برادری به جان و دل برابرم زمین اوکراین را زی سر و بر قدم زدم به هر دیار در زدم به هر مزار دم زدم زی لوحه های مرمرین به حرص جسته نام تو بکافتم نیافتم نشان ناعیان تو برادرم برادری به جان و دل برابرم زمان کودکی من تو از همه کلام بودی میان اهل ده ما جوانی پهلوان بودی چنار سایبان بودی مدار خاندان بودی ولی زی خاکساریت
به چشم ناعیان بودی برادرم، برادری به جان و دل برابرم. تشکر زیاد و واقعا هم همین داستان یکی از داستان‌های خیلی موفق استاد هم هست که من فکر میکنم که اکثر مردم تاجیکستان همین داستان را از خود میدانند. تشکر زیاد به شما نسیمه. باز هم میگذاریم به ساز و سرود. آهنگ نوبتی که پیشنهاد میکنید؟ آهنگ نوبتی که پیشنهاد میکنم حاضر از غزل عرفی شیرازی است. عرفی شیرازی. با همکاری بچه‌ها که ما کار کردیم. ما هم مشتاقیم که ترانه نوبتی را بشنویم. سلامت باشید. بفرمایید. مرحبا. کوکبه رحمت جاوید بلند است، وقتی طلب و طالع امید بلند است. تا کوکبه رحمت جاوید بلند است، وقتی طلب و طالع امید بلند است. آواز ایریلی به جهان پس نگردد، تازم زمه جام زی جمشید بلند است. آواز ایریلی به جهان پس نگردد، تازم زمه جام زی جمشید بلند است. تازم زمه جام زی جمشید بلند است. اگر بسیار باشم بازگو مزیر یکیست. شوقی دیدار است که از هر دل به کاملم کشاد. شوقی دیدار است که از هر دل به کاملم کشاد. آدم در گفتگو خواهشی سهیل یکیست. آدم در گفتگو خواهشی سهیل یکیست. عاشق نبیند غیر دوست. گرز مجنون پرسیان در کاروان محمل یکیست. گرز مجنون پرسیان
سیان در کاروان مهمیلکه دوست و دشمن را بخون غلطان کنم عرفی بله دوست و دشمن را بخون غلطان کنم عرفی بله دوست دارم دشمن کی را زبان و دل یکه دوست دارم دشمن کی را زبان و دل یکه دوست دارم دشمن کی را زبان و دل یکه بار دیگر درود عرض میکنیم دوستان عزیز. برنامه فضا را ادامه میدیم. یادآور میشیم که مهمانان برنامه امروز ما آوازخوان محبوب کشور عبدالسلام علیموف و نسیمه قاسمی که قدوم ایشان را با برنامه فضا خیر مقدم میگیم. واقعا امروز در برنامه ترانه هایی که پیشنهاد کردید ترانه های خیلی محبوب و جذاب و شنیدنی هم بودند، چون غزل های خیلی پر مضمون و والا در آنها نهفته بود. بار دیگر شما را خیر مقدم میگیم و گفتید که همنشینی با استاد آدینه هاشمی نیز داشتم. بله، در تئاتر ولیزاده با هم کار میکردید. با استاد آدینه هاشمی سفر هنری هم داشتم. خب به طرف درواز ونج سفر هنری هم داشتم. خسته نباشید. بار دیگر به برنامه ما خوش آمدید. حضور شما نور آورد برنامه ما. شما نیست خانم زیبا امروز به برنامه ما تشریف آوردید و با حسن خود با صحبت‌های شیرین خود به برنامه ما رنگ دیگر بخشیدید. من همه شما را خیر مقدم میگم به برنامه فضا و یادآور میشم که مطربانی که امروز در برنامه فضا اشتراک کردند و آهنگ‌های جذاب و دلنشین را نواختند نوازندگان انسمبل گنجینه فیلارمونی دولتی تاجیکستان هستند. همینطور خب خوش اومدید شما هم بچه‌ها. واقعا هم دستتون در نکند که برای زیبا کردن یک ترانه سهم بگذارید. گفتید که در انتهای برنامه یک از آهنگ‌های آدینه احمد میرحیدر استاد اولینتان رو میخونید، همون نفری که شما را در جاده صنعت راهنمایی کرد و برای شما یک شغلی خیلی جالبی را از آموزانید. ساز موسیقی را اون وقت نیز می نواختید؟ بله. از ایشان نواختید؟ بله. خب آهنگی که در انتهای برنامه پیشنهاد میکنید چی نام دارد؟ این آهنگ خلقی است. خلقی است. در غزلیات مولانا جنونی در بسته همون آهنگ غزل مولانا جنونی رو من پس پیوست کردم. گفتید آهنگی تقویتان است. آدینه احمد میرحیدر رو من چند سال داشتید که همین آهنگ رو میخوندن؟ تخمینا 15-16 ساله بودم. از همون وقت در ذهنتون در ذهنم هست. خب آفرین. خسته نباشید و ما نیز در انتهای برنامه خواهیم شنید. سلامت باشید. و دوستان عزیز ارجمند، همینجا به انتهای برنامه امروز فضا رسیدیم. آرزوی آن را داریم که خانه شما پر از خنده باشد و همیشه موسیقی در روزهای شادی زندگی شما صدا دهد و شما با برنامه فضا و تلویزیونی سفینه باشد. همینجا در انتهای برنامه باز هم یک ترانه جذاب و دلنشین پیشنهاد شما می شود. تا برنامه دیگر خیر. در عشقی و مهمانم امروز ندارم من امید از جانم امروز فدای مقدمی و سر و جان برایت گرمی تابانم امروز برایت گرمی تابانم امروز شما
حال شقی وصلی او بیفزود بسینه داتشی سوزانم امروز دیلم چون مرغی بسمیلله تپیدن با یادی روی او گریانم امروز دیلم چون مرغی بسمیلله تپیدن با یادی روی او گریانم امروز عجب شور و عجب غوغاسی بود برای آنگلی را ناسی بود حریفان بادا خوردن رفتن بیا ساقی کی دوری ماستی بود حریفان بادا خوردن رفتن بیا ساقی کی دوری ماستی بود بیا وینگر با بزمی مای پرستان کی جانو تن با مای سوداسی روز مایم با خیبزی سیری عالمی خای ولی صوتی پریان خواستی روز بیا وینگر با بزمی مای پرستان کی جانو تن با مای سوداسی روز مایم با خیبزی سیری عالمی خای ولی صوتی پریان خواستیم اسیری دامی ظلمت سرایم چنان پیر و جوان زباسیم روز چنان پیر و جوان زباسیم روز جنونی رز حرفی شکر آمیز کیم بلبل عجب گویاستیم روز جنونی رز حرفی شکر آمیز کیم بلبل عجب گویاستیم روز کیم بلبل عجب گویاستیم